کافیه؟ بریزم براتون؟ بله لطفا. کافیه. با اجازه. به سلامت. امروز خانومتون زنگ نزد؟ زنگ زد، ولی قبلش خبر فوت آقا میرزا اومده بود. منم دیگه جواب ندادم. بعضی وقتا حس میکنم مثل بچه هایی زود سر یه چیزی ناراحت میشین، یه حرف ساده دلتون رو میشکنه. بهتون میگم باهاتون نهار میخورم خوشحال میشین. خوشحال نه، خیلی خوشحال. راهام ثبت نام شد؟ نه هنوز نه. چرا؟ فردا میرم اونجا. دانیلم مرخصی میگیره میاد. یعنی فردا نمیای شرکت؟ نمیدونم اونجا چقدر طول میکشه. خب بسپار به من، یه زنگ بزنم انجام میشه. یکی باید باهاش بری. خب تو نرو، به دانیال بگو مرخصی بگیره، خودش بره. اگه همونجا مشکلی بود به من بگه. اون با شما حرف نمیزنه. باز دوباره چی شده؟ چشماش به شما اعتماد کردن، ولی دلش نه. دلش؟ ای بابا، آخه اون چه جور آدمیه؟ برات درد سرساز میشه، هم دلسوزی میکنه هم شک میکنه. لابد میخواد یه روزم جلوتو بگیره و بگه شرکت نرو. اگه جلوتو بگیره اون وقت من چی کار کنم؟ نیازی نیست نگران باشین، من بازم میام. درسته که با شنیدن حرفاتون، با دیدن محبتاتون اون شک کرده، ولی من نمیتونم به خاطر همچین شک بی خودی کارمو از دست بدم. از کدوم محبت حرف میزنی؟ من دارم اونو میگم شهریار. اون ماشینی که دادی، حقوقی که ریختی، فکر میکنه این محبت‌ها دلیل خوبی ندارن. فکر میکنه من لیاقت این چیزا رو ندارم. در اصل خودش لیاقت تو رو نداره. اصلا میفهمه چی گیرش اومده؟ باشه، ناراحت نشو، درست میشه.